غافل منشین که میرسد روز جزا، از هر عملت زی حق رسد بر تو سزا. گفتی که به پیر توبه سازی تو، ولی می ترسم از آن که نوجوان گردی قضا. نتوانیدی اگر به هیچ کس نانی، هرگز متراش زی شخص خود سلطانی. اندازه کرپت برون پای میار، نفع نبود از این عمل چندانی. روزی برسد روی از این خانه برون، آواره و سرسان به صحرای جنون. هر نیک و بدی در این جهان کرده بودی، آماده بشو وقت جواب از کنون. ای آن که زی بوی ثروت امروز مستی، با کیف و صفا و عیش و نوش پا بستی. اندیشه نما که روزی بنده به شمار، فکری تو غلط که تا قیامت هستی. ای بنده که امروز چنان مشهوری، از فرض خدا سنتی رسول دوری. در قدرت اگر به اوج افلاک رسی، روزی برسد که عاقبت در گوری. شب می گذرد چو باز آید سحری، ای بنده غافل چه کنی نوحگری. خرسند چه گردی به گذشتی شب و روز، بگذشت قدری زی عمرت تو بخبری. خواهی که در این زمان باشی تو عزیز، جوینده پی خیرت شو و عقل و تمیز. با مقصدی آزار کسی رنج مبر، تا بد زی پست کسی نگوید هرگیز. در منت دنیا گرفتار مباش، از دوست عزیز به هیچ چیز زور مباش. گر دوست تو را حاتمی توی خواهد بود، منتش مکش به پیش او خار مباش. یا رب تو یگانه خالقی ارض و سما، بین مای رحم تا نروم رای خطا. من ره گذرم چنان از این راه بروم، کاسی نشوم پیش تو بر روز جزا. ای بنده بکش تا ز گناه پاک شوی، در علم زمان تو به افلاک شوی. مغرور مباش و پند پیران آموز، کس خاک بودی و عاقبت خاک شوی. این خانه که مدتی شده منزل تو، پیوسته بکش خوب شود حاصل تو. از حلقه علما برون پا مگذار، تا روز جزا رفع شود مشکل تو. این دهر کسی که آمد باز خواهد رفت، بر کار زمانه بیش مکن گیر و درفت. اندیشه فردازی خیالت مبرار، زین کهنه نباد زود می باید رفت. شکرانه بکن چون ایمنانی داری، نه کشک و نه قصر آشیانی داری.
من زی غم و منت کس را نکشی. ای بنده بدان چه خوش جهانی داری. ما را پس پرده قضا نیست خبر، آگاه نیستیم ذره از سیر قدر. بیماره ما کشیده نقاش ازل، بیهوده